ببینید امروز بیسیک سویچ کانفیگریشن کاماندز رو میخوانیم. سیس help خب میفهمید دیگه یا نمیفهمید؟ help نمیفهمید؟ خب شما اگه help میخواین چی میکنه؟ view all commands available from this mode. خب یعنی در اون مود که هر کاماند که available از موجود است بر دور نشان میده. all commands view میکنه براتون. باش که میمونم ما تا یک دیاگرام تیار کنم. ببینین بچه ها خب میبینین در این مود هر کاماند که اویلیبل باشه بردان شو میکنه. کاماند لاین ببینین فقط چی کنید؟ کوشن مارک بده. میبینین مثلا disable connect as is log out as exit as enable as resume as ping as terminate as terminal as کل کاماند که در این اویلیبل است در این مود نمی کدام مود است؟ سویچ بزرگتر است، یوزر مود است. به یوزر مود در یعنی آل کاماند که اویلیبل است موجود است رو ویو میکنه. صحیح است؟ خب و شما او بده کاماند گفتم آل کاماند که در این مود است رو ویو میکنه. اینه دیگه بعد کار ما را میکنه. و یک دو چیز دیگر یاد بگین که enable چی میکرد؟ این همون کامانده که دو کار میداد در راوتر دیگه هم کار میده. enable چی میکرد؟ به privilege مود. disable چی میکنین؟ disable باز به چی میره؟ غلط میشه کنن disable disable است من این را ندادم. خب و exit است. صحیح؟ ببینیم من اگه فکر کنم چی است؟ ببینیم question mark خو یاد گرفتین. question باز دیگه هم غلط میشه کنن. روز خوب نیست. خب یکی است و دیگه هم enable version شد. version همی راجع به این version از این معلومات میده. show version command will tell about the device platform and detected interface and its iOS and name. راجع به همین دیوایس همین اینترفیس هایی که یعنی پورت هایی که داره و راجع به همین iOS نیمش که هست یعنی iOS خو میفهمید اینترنت ورک آپرینگ سیستم هم سویچ که هست راجع به معلومات میده. show mac table show mac address table همون mac table میفهمید چیست؟ در mac table که هست آدرس های فیزیکی کامپیوتر و پورت نمبر های سویچ هست او mac table بعد شو میکنه. کامپیوتر ها که از فیزیکال ادرس داره که مک ادرس است. یکی لاجیکال ادرس است که شما مینولی به کامپیوتر میرفتین اد میکنین یا اتوماتیکلی اد می داینامیکلی یک خودش از دی اس پی ریکوست میکنه یک داینامیک آی پی ریکوست میکنه. او لاجیکال ادرس است که میدین اون منطقی است. و یک ادرس فیزیکی است که کامپیوتر خود او کامپیوتر داره که اون کمپانی مربوطه میته و ساخت دیگه شما معادله میته انستیتوت اف الکترونیک انجینیر. و ویژه بانه شو مک تیبل چی میکنه؟ شو مک ادرس تیبل چی میکنه؟ همین ادرس فیزیکی یک مک تیبل که در سویچ است. یک تیبل مک از در سویچ. دو مک تیبل ادرس های فیزیکی کامپیوتر فیزیکال ادرس های کامپیوتر ها و دیگه که پورت نمبر های او سویچ است دمو مک ادرس تیبل هستن. خب چی بود؟ کوشن مارک خیاد گرفتین ها؟ خب دیگه این enable disable هم خب فهمیدین که پس به privilege و log out هم چی میکنین؟ از همین یوزر هم خارج میشین. پس enable و دیگه show version بود. چی؟ show version راجع به چی؟ version راجع به iOS نمی سویچ معلومات میده. راجع به اینترفیسی که دیتکت کرده پورت هایی که دیتکت کرده راجع به معلومات میده. و دیگه هم show mac address table خب show
مک خب چرا کار نمیده؟ خیر شو نوشته کنیم کوشن مارک بودین باشین کجاست مک ادرس تیبل باید کار بده. خب ببینید که در کدام مود هستن صحیح دیگه شو مک ادرس تیبل باید نشان بدم. باز خیر اگه نشته میکنم ببینیم enable show MAC address table خب فخیر این بخاطره که باید نشان بدم این باید اویلیبل باشه این کامند شو نشته کنین شو ببینید این مکتبل اینجا کامندش هست مکتبل نیست اینجا بودک مکتبل کو نه نیست مکتبل اینه مک ادرس تیبل هست باید کار بده دیگه شو مک شو کار هم میده شو مک ادرس تیبل اینه کار داد. خب اینه این دفعه کار داد. ببینین اینجا چی میکنه؟ اما مک ادرس و کامپیوتر میگه و پورت نمبرش فلحال اینه قیاد بگیره صحیحه؟ مک تیبل شو میکنه اینه قیاد بگیرن چرا گیج میشین بشه و دیگه کامند که هست شو رانینگ کانفیگ هم میفهمین یعنی کانفیگریشنی که در دی ریم هست رو براتون شو میکنه یکی ببخشین کانفیگریشنی که در این وی ریم هست رو شو میکنه و دی ریم هم میخواین شو استارت کانفیگریشن بود. شما چی نوشته میکنین؟ شو رانینگ نوشته کنین کانفیگریشن فیلی که در این وی ریم هست رو براتون نشون در حافظه مقطعی است و در دی ریم میخواین شما چی کامند داشتین؟ شو استارت انتر بزنین not present بخاطر که در فلحال در دی ریم هیچ چیزی یعنی کاپی نشده اما یک کامند داشتین که کاپی میکنین کاپی رانینگ ماینز استارت اپ میدن یعنی کاپی رانینگ ماینز کانفیگ استارت اپ ماینز کانفیگ میدن یادتان است انتر بزنین و من خوبم مخفف دارم شو ران یعنی رانینگ و استارت استیار یعنی استارت اپ ماینز کانفیگ انتر بزنین من فایل نیم بدین فایل نیم نمیتین انتر بزنین اون چی شد آلی؟ سیف شد انویریم و دیویریم کاپی کردیم آن حالا میخواین شو استارت اپ نشته کنین براتون نشان میده ببینین بیشتر میم not present خب اینجا هم شو رانینگ کانفیگ شو استارت اپ کانفیگ و دیگه شو ویلان کسته ویلان براتون شو میکنم ببین ویلان چیست ویلان پسان میخوانین که لاجیکال گروپینگ اف چیست یوزر است یعنی منطقی شما گروپینگ میکنین یوزر را بخش مثلا مارکتینگ بخش منیجمنت سیز بخش سلز اون تو ویلان ها رو براتون شو میکنم بای دیفالت که از کل پورت های هم سویچ که است عضو یک ویلان است خب شو ویلان که است از ویلان براتون شو میکنه چیه ویلان شو میکنه شما کامند دارین شو ویلان نوشته کنین براتون نشون میده شو ویلان میبینید ویلان براتون شو میکنم فقط یک ویلان است بای دیفالت ویلان یک است که کل پورت ها عضو می میبینید از 1 تا 24 پورت هایی که سویچ داره عضو ویلان یک است ممبر اون ویلان یک است ممبرشیپ چیست ویلان یک خب دیگه کامند که است شو اینترفیس خب میفهمید راجع به اینترفیس معلومات میتن دیگه چیزی که است شو اینترفیس ویلان یک راجع به اون اینترفیس ویلان یک معلومات میتن خب بین از یا کده من پایینتر کمی بیم پایینتر اینجا میگه کلش تو خوبتر است نه اقدام جا رفتم الان خب این چی میکنه اینجا نوشته است description دارم صحیح گفتم list of all available commands براتون اونجا نشون میده enable چی میکنه user mode same از راوتر است same از راوتر و این privilege mode است disable چی میکنه leave privilege mode leave میکنه privilege mode exit هم چی میکنه leaves user mode show version چی میکنه display information about software and hardware راجع به هاردور و سافتور چی میده معلومات میده show flash کاسته display information about flash memory راجع به flash memory switch معلومات میده خب دینی سرسای راوتر این ورژن های سویچ کار میده دینی ورژن های سویچ دی سرسای شو فلاش بوده و شو مک ادرس تیبل هم گفتم دیسپلی کرنت مک ادرس تیبل
اما اگر استیبلش میکنه شو میکنه و شو رنگ config as display the current configuration in DRAM. یعنی current configuration که در DRAM است و startup که current configuration که in VRAM است براتون شو میکنن. شو VLAN که display the current VLAN configuration، فقط VLAN configuration شو میکنن. حال ممکن نفهمیم VLAN چیست تا پیشک توضیح دادم اما کار نکنیم. پس اونا باز ما کار کنیم کامنش کار کنیم اونجا باز دقیق میفهمیم. شو انترفیس است که راجع به انترفیس معلومات میده. راجع به حال چی؟ display the interface configuration and status of line up down. این راجع به همون انترفیس معلومات configurationش انفورمیشن میده و یک انترفیس و down از اون انترفیس یعنی enabled است یا disabled است یا off است. شو انترفیس VLAN یک است display setting of virtual interface. راجع به همین انترفیس VLAN یک براتون او را شو میکنم. VLAN انترفیس یک است. فهمیدین؟ خب یک VLAN گفتم یک انترفیس از او انترفیس براتون شو میکنه. گفتم by default all port ها که هست منبرشش این پورت یک هست و مو انترفیس معلومات میگیره شما شو انترفیس VLAN یک نوشته کنین. و دیگه چیزی که هست delete flash VLAN dat که هست چی میکنه remove the VLAN database. همین VLAN database که هست مثلا VLAN ها شما کریت کردین پورت ها را وزش ساختین همین حال میخوایی کنی چی را دلیت کنه براتون VLAN database از فلاش میموری شما اینی کامند دارین delete flash دو نقطه VLAN dot نوشته کنین و بعد از آن پرس انتر میکنین delete file name delete انتر پرس کنین بعد از اون delete flash confirm میکنین که یعنی deleteش کنه میره انتر میزنین. خب و دیگه erase startup config میفهمید چی میکرد configuration که from یعنی configuration erase میکنه from NVRAM یعنی به چی معنی یعنی تغییرات که در چیز در NVRAM است او رو باید delete میکنه از بینش میبره یا تا از کامنده رو کار کنید بچه reload هم چی میکنه restart میکنه سویش و host name set میکنین شما کجا میرین configure terminal میرین و host name نوشته میکنین و بعض هم نام میدین برش و این کام موده خب این global configuration مود است. پاسورد ست میکنین enable پاسورد میتین enable پاسورد ست میکنین enable encrypt میکنین همین enable پاسورد شما چی نوشته میکنین enable secret اون secret پاسورد را بدین. دیگه کس line console پورت ات میکنین شما line console زیرو بعد از لاگین نوشته میکنین که enable پاسورد چکینگ این پاسورد چکینگ enable میکنین که پاسورد چک کنم و بعد از آن پاسورد هم میتین. شما دیگه کستا اگزیت کست چی میکنین همین کانسول پورت اگزیت میشه از کانسول پاسورد از کانسول پورت اگزیت میشه و دیگه کستا شما این کست پاسورد خب فهمیدم خب اینی بود لاین کا VTY کاست ورچوال ترمینال تلنت پاسورد که ست میکنه یا تنها لاگین پاسورد انیبل پاسورد چکینگ میکنه و دیگه که پاسورد میده فیس و اگزیت هم اگزیت میشن و هم گلوبال کانفیگریشن مود هست چی میکنه اگزیت میشن همین لاین VTY تلنت لاین چی میشه VTY ورچوال ترمینال مود اگزیت میشن همین تلنت مود اگزیت میشن دیگه آی پی کات میکنین انترفیس VLAN یک میرین که کل پورت ها عضو همین VLAN از آی پی میتین آی پی ادرس و سابنت ماسکش یادتان است چیزا و که اگزیت میشن از اون انترفیس و دیفالت گیتوی که چی رو میدونین allows information ای آی پی همو پرایوت پورت همو راوتر که هست همو پرایوت انترفیس همو آی پی که به او دادی دینجا میدی خواه فهمیدین راوتر پرایوت انترفیس داشت و پرایوت انترفیس هر ادرس که به او پرایوت انترفیس دیدی دیفالت گیتویش میدی. خب دیسکریپشن که میدی انترفیس چی نشته میکنیم فاسیتانی دمو انترفیس میری که دیسکریپشن نوشته میکنی دیسکریپشن مثلا میتی فاین از ویلن بخش مثلا خب پورتات میکنی مثلا این انترفیس کسی پودکست مثلا دیسکریپشن اضافه میکنی توضیحات میدی که این بخش ویلن چیزه بخش فایننس از بخش سلز از بخش منیجمنت از دیسکریپشن کار کردن که دیسکریپشن میدادن دیسکریپشن نوشته میکنی بعد هر متن کنه نوشته میکنی دیگه سه دوپلکس اپریشن است دوپلکس اپریشن سه کنین دو انترفیس میری در پورت که شما اون میخواین که هاف دوپلکس باشه فول دوپلکس باشه یا اتوماتیک باشه یا تنها فول دوپلکس چی میکرد هاف دوپلکس یا رو گفته بودم براتون در MCIDP در نتورک کیبلینگ براتون گفته بودم تایپ کامیونیکیشن که گفته بودم اگر شما دوپلکس فول نشته کنین
یعنی همزمان میتونم دیتا رایی کنم و ریسیو کنم. اگر هاف دوپلکس بگیرین سویچ اگر دوپلکس آتو بگیرین خب آتو دیگه خودش یعنی که آتو دیگه خود سلکت میکنه که هاف دوپلکس باشه فول دوپلکس باشه. دیگه دوپلکس هاف اگر نشته کنین باز فقط میتونه یا سند کنه یک دیگ وقت یا میتونه ریسیو کنه. اصل مخابره که هاف دوپلکس بتنی یادتونه بس نیست نه یا دیگه هم کار کنیم باشه. نه خلاص شد اینو ببینین سپیدش از سپید میتین انترفیس میرین و اسپید هر قدر که اسپید برش میتین. مثلا فورسز 10 مگابایت پر سکند اسپیدش باشه از این انترفیس و چقدر باشه 100 مگابایت پر سکند باشه از اسپیدش. یعنی دیتا ترانسمیشنش اپ تو چقدر باشه اپ تو 100 مگابایت پر سکند باشه و یا 10 مگابایت پر سکند باشه دیتا ترانسمیشنش. و شو مکتبل ادرس خود گفتم که چی نشان میده؟ یک مکتبل از سویچ رو نشان میده علامه قیاد بگیرین. کلیرش هم چی میکنه؟ کلیر میکنه اون مکتبل. یک کیسه است که مکتبل این ادرس هست که شما استریک میرین ات میکنه یا پسان کار میکنه. یکی داینامیک است که خود سویچ وار ات میکنه دمی مکتبل. نه شما مو ادرس هایی که داینامیک یعنی اتوماتیک ات شده وار کلیر میکنه. کلیر مک ادرس تیبل داینامیک نشون میکنه. اینی بیسیک خلاص شد دیگه چیز نمونه. این چی بود عنوان درستان؟ بیسیک سویچ کانفیگریشن کامند بود امروز. یا کار کنی یا بعضش بیشترش تقریبا یک 6-7 نبود دیگه کلش نکرده بود. این بخوانین که درس دیگه تام براتون یک کمک وام دیگه مرور شده اینجا. بس همه قدر.